که بودم یه روز با دوستم رفتیم به مغازه خشکبار فروشی پدرم تو بازار. پدرم کلی دوستم رو تحویل گرفت و بهش گفت یه مش آجیل برای خودت بردار. دوستم قبول نکرد. از پدرم اصرار و از اون انکار، تا اینکه پدرم خودش یه مش آجیل برداشت و ریخت تو جیب دوستم. از دوستم پرسیدم تو که اهل تعارف نبودی، چرا هرچی پدرم اصرار کرد همون اول خودت بر نداشتی؟ دوستم خیلی قشنگ جواب داد. گفت آخه مشتای بابات بزرگتره. خدایا در آخرین روزهای این سال اقرار میکنم که مشت من کوچیکه، ظرف عقلم خیلی محدود و دیوار فهمم کوتاست. پس به لطف و کرمت ازت میخوام که با مشت خودت از هرچی که خیر و صلاحمونو عقلم بهش قد نمیده زندگی خودم و دوستامو همه خانواده ها رو پر کنی. آمین آمین.